ما يقول سلام امشاو میخوایم که است یک دانه پست از بلاگ خورا که شما شیر کنم دیگه اینی بلاگ از است نامش است اگر شما سرچ کنین kd-knowlesblogspot.com یا مطلب kds نول یا مطلب خدا داد نول نول مطلب که است KNOLS شاید شما کسی بلاگ کسی ملاو شنیده ولی گوگل به هر حال اینی ترکسته معلوم میشه منش مختلف پیج داره ما من هوم پیج چستم دیگه او بلاگ را که ما میخوایم قد شما امروز شیر کنم او کسته از 2019 است ما 2021 کسته گو بلاگ پست لکای نکدم چرکی بسیار زیاد مصروف بودم موقع ملاو نشد در 2020 کسته ما 3 دانه بلاگ لکای کردم دیگه ایر که ما میخوایم شیر کنم این کسته از 2019 است 2019 ما مطلب می سالا کسته بسیار مصروف مانده بودم 2019 2020 2021 امید مونم که 2022 بخیر کم زیاد تایم ملاوش نه که ما دوباره کم طرفی بلاگ بایم کم دوباره کسته لکای کنم به هر حال واپس موری طرفی گپ کسته اور که ما میخوایم شیر کنم مگر اینی طرفی دیست راست بلاگ شما باین در اونچه کسته 2019 که باین اونایی که میخوای بخانه ما از خاطر رو در آذرگی میگم چرکی در انگلیش لکای شده دیگه ما میخوایم کسته مور آذرگی ورژن شکسته چیزا کن لکای کن بس بلیزو که شما کلیک کن در دسامبر 2019 لکای شده خو قصه چرا ما این بلاگ رو کسته میخوایم کسته شیر کنم قصه ای است که ما 2 دسامبر 2019 مطلب مو دیت هم کسته یعنی بلاگ ما اینجا کلیک کردم روی درش مسته تایتل شسته The East Side Story vs. Broadway Story کسته دیگه East Side Story کسته قصه ارتقای انسان ها است East Side کسته مطلب شی گبی افریقا را مگه مطلب ما اینجا مطلب میخوایم که استمو چیزر بگم که معنی امزو تایتل را درو میخوایم بگم و ایرم بگم که ما چری بلاگ میخوایم قچم شیر کنم خاطر دیگه اینالی مطلب اینی که استما میپی چیزر آوردم افریقا را آوردم اینی که است ایست سایدی افریقا است نه مطلب نه شما تمامی از مخابرین سعودی عرب مخابری هی طرف که است ایجیپت سعودی عرب خمانی میدل ایست ما ایجیپت قد سودان اریتریا اینا که است نورث ایستی افریقا است همزو خاطر شمال شرقی افریقا که است دیگه ای از خاطر ازی که است او را د ایست ساید استوری مگه چرا که اصلو ایست ساید که مگه ایست ساید افریقا را دارم مگه همزو خاطر که است ما این نقشه افریقا را وردم د ایست ساید افریقا که است مطابق از نقشه اگر شما که است توخ کنین از تمام زیاد که است چیزا که است می کوهستانی ایریا که شما میگنین که مطلب از برای یمن هم است نو طرف یمن هم است لیکن این طرف که اگر شما تو کن طرفی افریقا را که است همزی طرفی دریای سرخ که است یا رید سی همزون که شما گرفتم یک سلسله کوه است که از این کوه که است نه صرف یک بلوک دریاها که است از تیر میشه بلکه این یک چند کټه کټه جیل است مثل جیلی لیک ویکتوریا که است لیک تورکانا که است بزمی تر که است ان تو خنیش که است کلان ریفت هم که است معنی شده ریفت مطلب تر که کانتیننت که است مطلب خشکی یک زمین خشکی که از یک دیگه که است انتر جدا میشه و زمین که اونا جدا میشه وزوچ که است یک دیپریشن جور نه کاسه ور جای یک ناور ور جای جور نه وزوچ که است خود خبر که او هر جای که غوچی ودز او که است اونج ما خاطر ای لیکس که مو میگنی جیلا میگنی ته جیلم که است د شی بایت لمبا جیل تر لمبا جیلا که است ناس خاطر یم زو ریفت که است نه لیک ملاوی کی کلو زیاد چیز است نامش چیز است ای جیلا کی مو درو گپ میزنی تمام از جیلا که است بسیار زیاد از لحاظ بیولوژیک است مردم بسیار زیاد اینترستد است یعنی بسیار زیاد استدی شده خاص طور پر درباره فیش ایولوشن که مطلب اینجی بسیار مختلف اقسامی مایا کی ارتقا پیدا کردن اونایی که منی بیولوژی زیاد اینترستد است و دبله زی که مطلب ارتقا چطور میشه اینا که است اینجا ما این لیکا که است چرکی جدیده چرکی ریفت که درو میشه درو مطلب تبال حصی افریقای تبال بری خشکی لیکا که جوشته مطلب این حال شکل گرفتوه مطلب یک مو اگر میلیون ها سال
फ्यूचर बोरी द आइंदा बोरी शायद कस्ते ये कस्ते समंदर जोशना फिलहाल लेकिन फिलहाल ना कस्ते लेक मी लेका कस्ते ओवर टाइम कटश मोरच قسكت ريفت كلان شو درافت كسته بهر ایست ساید ستوری کسته یعنی قصه كده ایست ساید افریقا است بنیاد چی از خاطر ازی است که وقتی که مطلب می رفت که شده رفت کسته می سلسله کو که شده می سلسله لیکس که شده ای کسته می ایست ساید افریقا را کسته از ویست ساید کسته جدا کردن بس د ویست ساید کسته طرف نورد چی کسته صحرای تر که مو خبری مطلب اینال موستلی کسته سودان یا ایجیپت کسته اینا کسته ریگستان است موستلی صحرا است بزمو طرف که مو او طرفی بور طرفی موراکو موری طرفی چیزا کسته الجیریا که مو موری اونا کسته موستلی چیز است صحرایی چیز است به هر حال ما او دیگه استوری میشه که اگر ما دوباره ایجیپت و سودان بوری و چیزا میگم خاطر میخوام برای تاپیک خود چیزا کنم به هر حال امی رفت که میشه یک است د او زمان کسته انسان ها کسته تر مدرن شیپ خطابالی ارتقا پیدا نکرده ایوالف نکرده بده بزم رفت که میشه او یک است جدایی مینداخته ما بین ایپس کسته نه دیگه اینمو خبری که مطلب انسان ها کسته ارتقا کرده ایوالف کرده از ایپس کسته اینال مستن کسته از لحاظ ژنتیکلی کسته از لحاظ بیولوژی کسته انسان ها کسته یک کلان حصه انسان ها کسته مطلب از بین رفته یک هم نوع انسان ها که بوده مو که یسته مو سروایور شسته و ارتقا یافته شه بزناسته دیگه اونار کسته هیومنایدز مگه بغیر از نا کسته قد گوریلا و قد چیمس دیگه ایپس که مگه د فارسی اونار بوزینه مگه دیگه قد ازو ایپس کسته گریت ایپس که مگه مثل گوریلا وری مثل چیمس وری مثل اورانگوتان وری کسته از اونا کسته خاطر امزی رفت کسته جدا شده اونا کسته منی جنگلات مند انسان ها کسته یا هیومنایدز کسته یعنی اجدادی از جدید انسان ها کسته اینا منی از دبلی زی کوا گرد از لیکس کسته و زیادتر ای طرفی ویست کسته اینا مند امزو خاطر زیادتر فاسیلز کسته فاصله که اینا دوباره هیومنایدز کسته زیادتر امزی ایریا کسته دیسکور شده دیگه خلاصه این رفت کسته ما اینالی بز برای بلاک کسته میخوانم این مطلب یک کتر رول داشتن برای ارتقاء انسان دیگه ما نمیخوایم کسته دیتیل چینج بگم بورم برای بلاک کسته خلاصه ما شمور کسته نشو دادم رفت کسته اور گریت افریکن رفت کسته هم مگه که مطلب کسته حتی ده میدلیست هم مورا به هر حال نقشه شما وش کردن یعنی مطلب شما کانسپت ایست ساید ستوری د زین شما مات اینال دیگه طرف کسته ما میگم ورسز برادوی ستوری اینالی یک بلوک قوما کسته د یونیورسیتی میشنه دیگه اونایی که د امریکا میشنه و د یونیورسیتی میشنه اونا خبره که برادوی چیز رو میگه برادوی کسته یونیورسیتی کسته داون تاون کسته یا تایم سکویر کسته او کسته یک دنه چیز است د مونچ کسته زیاتر تیاترز و سینما و زیاتر شو که موش امزو خاطر اور کسته برادوی میگه زیاتر خاص طور پر تیاترز شو که موشه باز امزو خاطر کسته ما میخوایم یک کسته دو کمپیر کنم از خاطر از اینکه مدرن یونیورسیتی کسته چیزا کسته نمادی انسان های جدید است و ایست ساید کسته نمادی چیزا کسته اجدادی انسان های جدید کسته یعنی مطلب ما میخوایم بگم که مطلب او زمان که مطلب موسمی تبدیلی که شده از خاطر رفت کسته او کسته انسانی جدید در ارتقادت و او چی رنگ موسمی تبدیلی آود و چی رنگ تبدیلی کسته من انسان ماده بود اصل نور ما میخوایم گپشتیم بزی که مطلب یونیورسیتی که مطلب ما درو گپش میزدم که ما مطلب استوری زویه که ما مطلب طرف زو درو مرافتم و زمز خاطری چیزا کسته دزین نمات بس ای که درو موسمی تبدیلیاتی خود انسان او زمان موسم خود چی تبدیل داد یا د جدید دور انسان ها کسته خودون چی موسمیاتی تبدیلی کده موسمیاتی تبدیلی مو خودون مدرو کازمونی و این لایف استایل که مدرو ویوالف کده مو کسته امی انسان های جدید کسته چطور ارتقا شه دوباره من میخوایم ریپیت کنم در نظر زما امپورتنت اگر چی ریپیتیشن کم بورینگ نشه که اگر مستن یک ریفت شدت بزور ریفت کسته جدید انسان ها را کسته یعنی اجداد جدید انسان ها را از دیگه بوزینه های از دیگه گریت ایپس کسته اونا جدا کد اونا کسته منی جنگلا مند امو ترکی بودن امو تر زیاد ارتقا نکدن ای آبا و اجداد انسان ها کسته یک کلان حسیشی
که ارتقا کردد مطلب اونا از بین رفتن لیکن جدید کسته اونا ارتقا کردن مو کسته منه مادرن هیومنز کسته تبدیل شدی مطلب موسمیاتی تبدیلی یا لیکن در موسمیاتی تبدیلیار که مو خودون مو در معیاری لایف استایل که مو در اداپت کده بس ای مو کسته کدام طرف موری مثلا اینال کسته یک چند هزار جنریشن داون جدید انسان ها کسته چی رنگ شکل اختیار منه ارتقا ازو خب به هر حال ما استوری خور کسته مگم بر بلی بلاگ مگم بلاگ کسته که لکایش داد روزی اتوار دسامبری 8 2019 شده بود استوری ترسته که ما از خاطر گو کار کسته نیویورسیتی رفته بود ما خود از نیویورسیتی کسته تقریبا 4 گنته دور میشنم بس برای گو کار کسته رفتم بزو کار کسته پر روز چلیدم خاطر ما مجبور شدم شاو هتل بگیرم شاو هتل بس صبح کسته ما طرف خانه میمادم بزمو طرف خانه که مادم زونجی ما سبوی میگری موستلی کسته نه سبوی کسته پابلیک ترانسپورت یوز میشه بزم سبوی که ما درو برو بدرم شدم طرفی چیزا کسته طرف برادوی رفتم دیگه موچ کسته ما یک رشی آدمار چیزا کردم خاطر اینی بلاک کسته بز مامو آدمار کوش کردم بزمی استوریا کسته د ذهن ما چکر خوردم این چیزا کسته سوچ میکرد بس ما که واپس خانه میمادم تقریبا 4 گنته پیش از ما بود بس دمزو دوران کسته ما وقت داشتم بزمو سوچ که د ذهن از ما عادت که ما مطلب جدید انسان ها قد چیزا دوباره اردو استوریش که استعمال کایی د ذهن از ما و تفکرات که عادت و سوچا که عادت امور 4 گنته که ما تایم داشتم که از سیتی تا خانه رو میرسی امور که ما دمزو دوران کسته لیکایی کده بودم دیگه مزو خاطر ما گفتم امو تفکرات خور که مطلب چی ما که سیتی مردم روش کدم ابزرویشن از خود خور که لیکایی کدم امرو میخوایم قد چمو بیسیکلی شیر کن خب ما اونایی که انگلیش میخوانه در نظر از ما انگلیش خونده میتونه میفهمم در نظر از ما خودون چی بله بلاگ بوره بخونه بهتر است ما به هر حال برای زو دوستا که تایم ندارن یا برای زو دوستایی که انگلیسی هشی مطلب قز مضبوط نیه معذرگی ما کسته میخوایم ترجمه کنم به هر حال مگم تقریبا 9 بجه صبح بود که ما ترین نمبر 7 رکسته یا ترین نمبر 7 رکسته زود تا شدم و کسته ما واک کردم مثلا تر پای پیاده رفتم طرفی 8 اوینیو نمبر 8 کسته از واک کردم از 8 اوینیو تا 5 اوینیو کسته ترو برادوی کسته به هر حال مطلب ترین از خود هر کدام نام داره ما مطلب ترین 7 بود که ما از بروکلین گرفتم تا چیزر کسته تا جازی 42nd استریت در نظر از ما که یا مثلا کسته چیزه بس به هر حال ما نقشه زیاد یادم نمیاد به هر حال ما کسته ترین که گرفتم مرکز در 8th اوینیو تاکت از 8th اوینیو کسته نامای قومایی که فامیلیر نیقد نیورسیتی این نامای رودا است basically در 8th اوینیو تاش از 8th اوینیو ما کسته در 5th اوینیو واک کردم امی ایرر که ما واکنم امیر کسته برادوی مگه این می رود کسته خود زو برادوی بس خو اینج ما درو ابزرویشن خمگم خو ما چیز ابزرو کردم بس ما وش کردم که یک کراود مردم هم صرف یک بلوک مردم هم درش بود تقریبا طرفی حافظ خود رو مرافت و تمامی د تیزی کسته مرافتن و دیگه کسته شیدی تال بیلدینگز مطلب کٹ بیلدینگ ها که ناجور کرده نه تام سایه اندختن چیزا کسته دبلی ایزی کسته و دیگه همون تر که ابزرویشن خود رو میگم مردم یک گرش است تمامی د تیزی تمامی درو طرف کار مورا کافی د دیستایش هستن د گوشای خور زدن تمامی کسته د گانه گوش نه اینه ابزرویشن مثلا اگر توی از بیولوژیست ایر که تو منی تو مطلب انسان را کسته بیولوژیست همیشه است که او انسان را کسته مثل دیگه جانورا و ریتو نه بس اگر مو اینی چیزا تو مور میگی نه منی نیچرال انوایرمنت خسته بس او ابزرویشن خموتو نه مطلب اینا ای ابزرویشن این چطور انسان از چطوری چنجیز امات و چنجیز انسان را د کجا موبره چطور ارتقا دلجیمونه به هر حال تال بیلدینگ ها سایه رش مردم مور تمامی د گوشه زدن موستلی بعض یک کسته کافی مگایش کسته کپایش کسته د دستای گرفتن تست طرف کار موره بس دمزو دوران کسته خاص طور پر डिलीवरी फूड डिलीवरी हम उससे बिगा कस्ता ना कि बोले मोटरसाइकिल या बोले साइकिल हो कस्ता फूड डिलीवरी बोले बाइसिकल्स कस्ता दरो मोरा
بس امی چیزار که ماوش کدم ایست ساید ستوری دکتر کوپینز کسته د زین از ما مات مطلب اور ما خانده دم دوباره همی مطلب می دکتر کوپینز کسته میر لکایی کده که مطلب چطور می چیزا که شده د منیزی مو افریقان ریفت که شده د ایست ساید افریقا که درو جدا من از ویست ساید افریقا کسته امو کسته چطور رول کده مو چطور موسمیاتی تبدیلی ورده موسمیاتی تبدیلی کسته چطور برای ارتقاء انسان کسته چه رول ادا کرد امور کسته استوری را دکتر کوپینز لکایی کده بزم خاطر ایست ساید استوری خویر مگه به هر حال ما گمی وقت که ما تبی تمام چیزا روش کدم ایده استوری زو کسته د زین از مامات بس ما دمی را متر که متا واکم کدم بس چیزا کسته سوچ کده رفتم که خوی تبدیلیا که انسان ها رو مامین گرمونای که د ایست ساید بودو انسان ها اجداد انسان ها قدزی موجوده انسان ها که ما درو منیش یک فرقایش میگرنم بس مو چیزا مرا مجبور کرد که ما سوچ کنم که اینا انسان ها د کجا مو بره بس مو سوچ خور کست ما به هر حال لکاینم بس ما اول مگم خو ایست ساید استوریش تورا ما میخوام اینترودیوس کنم برای ریدرز خو اینجی به هر حال شما که ایست ساید استوریش تور است خو به هر حال مگم پلیت تکتونیکس کسته کسته اینا کسته کار کردن تاکه مطلب مو ایست افریقا را کسته اونار کسته جدا کنه ما اینج کسته نامای پلیت را کسته دادم نوبیان قد سومالی پلیتس را از یک دیش کسته انتر جدا کنه ما شما نقشش نشودم خب اسپید ازی کسته که امو سپید که مطلب دو پلیتس را کسته دو سیسه ایست افریقا را قد ویست افریقا تر که از یک دیش جدا منه سپید ازی کسته 6 تا 7 میلیمتر کسته پر ایر است یعنی مطلب 1 سانتیمتر خون خبر 10 میلیمتره دیگه 1 سانتیمتر هم نمیشه سالی 6 تا 7 میلیمتر الا 6 7 میلیمتر در نظر مو شاید اد نه اد فیل نکنی در نظر مو لیکن اگر امی کسته لیکن امی دمزی ریت سلو امی قص کافی بده که کسته هیومنایدز کسته از یک دیش کسته جدا کردن مثلا آدما و چمپینزیار کسته جدا کردن بس چمپینزیار مطلب اگر مو مطلب 6 7 میلیمتر در یک سال سوچ کنیم کلان معلوم نمیشه لیکن امیر اگر تو ملی میلیونز اف ایرز بلی بزی کسته کافی معلوم میشه دیگه شما تر سوچ کن که یک تیم تقریبا 65 میلیون سال پیش کسته هیمالایاز یا فول ریزر از هیل بده فول ریزر از یا که مطلب اگزیستد نمیکنه یا مطلب منی 65 میلیونرز هیمالایان کسته ټاپ مطلب ستان دراسترین بلندترین کوه کسته جوړ شدن اینام کسته دمزی ریٹ ہی میلیمیٹرز والا کسته ہی پر سال گرو منه لیکن وقتی که تو میلیونز اف ایرز اشتی میلیمیٹرز کافی کسته گروت ازو کسته اون کسته معلوم مشه منش کسته به هر حال بازی کسته مطلب می کی سالی 6 تا 7 میلیمتر کی چیزا منه امی مطلب کٹر رول داشت ای کسته انسان ها و چمپینزیار کسته اش جدا کت بزین ما مطلب یک نوٹ اضافی کردم بلیزی که مگم پلیت تکتونیکس کسته همی که مطلب زمین که از یک دیگه شور مخره ایرمو پلیت تکتونیکس مگی این نه صرف کسته پلیت ها از یک دیگه جدا نه صرف زمین ها از یک دیگه جدا نه بلکه اینا کسته بعض اوقات بعض کلوزم منه مطلب کسته اوشین در کلوز منه ما مطلب نشمور همی پلیت تکتونیکس کسته نشو بدم اینی ریڈ سی ای کسته یک ما کسته فول کټه سمندر بوده اور کسته تیتیس اوشین مگه یال تو خی درو کلوز شده فول یک د نیرو بینڈی سمندر کسته منده امو تر کسته مو یعنی پالش د نورچ کسته شمو کسته پرشین گلف را کسته میگن خلیج فارس کی مو مگی امی کسته درو کسته استسته درو بند مشه به هر حال ما یک ریزن نوٹ لکھا کدم کی مطلب کسته کاری پلیت تکتونیکس صرف این ہے کہ مطلب کسته زمین ها از یک دیگه جدا کنه بلکه اونا کسته زمینی که مطلب جدا او که دغول شی سمندر است و سستسته اونا سمندرها رو بندم منه مطلب یاردو پروسس میشه ام نو ام خشکی کسته از یک دیگه جدا میشه غول شی سمندر جور میشه از اول لیک از بعد کسته استسته اون لیک کټه میشه سمندر جور میشه هم سمندرها کسته استسته بند میشن و تا خشکی کسته تبدیل میشه مطلب دبنه پوره تاریخ زمین نمی کار شده رفته به هر حال بیک تو ستوری واپس کسته مو طرفی ستوری مای خلاصه دا تا 5 میلیون سال پیش کسته می ریفت ویلی که ما گپ شرم زدیم می که مطلب افریقا کسته از یک دیگه جدا شده ایست افریقا کسته یک برییر جور کرده می کوهستانی که جور شده در مابین هیومنین گروپس کسته مابین امزی چمپینزی و گوریلا و اورانگوتانز و آدما کسته به هر حال در مابین ایپس کسته چیمپس کسته
چمپینزیز که است اونا دمنی جنگلات در طرف ساوت شمند و با اجداد انسان های جدید که است اینا که است در مابین ریزه ریزه گروپ منی ریزه ریزه گروپ های انسانی که است اینا که است د چیزا مندن اینا که است نو چالنجز آمدن از خاطر ازی که مطلب می رفت ویلی که شدن اینا که است ایکوسیستم از نار تبدیل کرد از خاطر ازی که مطلب رفت ویلی که شدد امی کوها که جور شدد یک است روخی مونسون را که است کمزور کرد و از خاطر امزو که است سهارا دیزرت پیدا شد مطلب مقصد امی که رفت ویلی از خاطر رفت ویلی که امی کوها که جور شدد یک است رای چیزا و آورایی که بارش داره اونا که مای دم رایز نارکست بلاک مونه بس یک طرف شی مطلب زیادتر بارشا بلینز کوه یا پس پشت از کوه میشه بس این طرف شکسته چیزا میشه خشک میشه خلاصه می چیزا کسته از خاطر ازی که مطلب می مونسون والا هواها را کسته اینا کسته کمزور منه ریفت ولی کسته ینگ سهارا دیزرت که آلستان کلانترین صحرای که استسته شروع میشه پیر شدو شروع میشه مطلب اینه ظاهر شدو شروع میشه و کلان شدو شروع میشه و به هر حال یک طرف جنگل بود که دوابین جنگل چمپینزیز مومنه گوریلا و چیزا که است مومنه دیگه طرف که انسان ها بودن اونا منی ریزه ریزه گروپ علاقه از نکست موسمیاتی تبدیلی مایه موسمیاتی تبدیلی که است ایریز نکست خشک کده موره گرم و خشک مقدار بارشا کم میشه تمپریچر که است بال میشه بزمی که است پرشر مره دبلی چیزا که است بازی که مطلب جنگلات نیه مطلب پلین ایریا مطلب صحرایی علاقه پلین ایریا بس دیگه آدما که است چرکی موسم خشک میشه بزمی که است مجبور نشه که انسان که است گوریلا روش کده مطلب جانج زیاتر موی داره چمپینزی زیاتر موی دارن اورنگتان موی دارن یک انسان ها است که موی نداره مو که است دیگه همزی خاطر که است از خاطر زی گرم خشک موسم که است انسان ها که است چیزی خورا برایزی که عرق نکنن برایزی که مطلب آو لوز نکنن برایزی که چیزا نکنن اینا که است هیر لوز کدو شروع کرد مطلب موی که است بله جان انسان لوز کدو شروع کردن صرف در سر انسان که است موی مومنه از خاطر ازی که مطلب ور زفتاو بچاو کنه بله قاشاو کرپگایش مومنه که مطلب چیم شرکست از انفرارید از دایرکت سنلایت که است چیم انسان رکست برش بچاو کنه امینج ما یک ریزه که است کامنتری دیگم که است میخوام کنم او کامنتری است که ایشینز که است مو خاص طور پر مطلب خالی ایشینز نیه یک بلوک افریقایی هم است یک بلوک یوروپینز هم است که مطلب چیمای بادامی داره و این چیمای بادامی از خاطر ازی است که مطلب تای چیم از مو کست این چی کست فیت لیر فیت است د بال بازی جای بازی کست د تای سیشم کست و این از خاطر ازی است که مطلب این مردمایی که د سرد علاقه میشتن یا خاص پر دوران گلیشیشن که تمپریچر زمین کافی چیزا بود فیت لیر عادت کی مطلب این کست چیم را کست پروتکت کنه دیگه ای کست ای خود چی کست یک ساین ارتقای انسان ها است بازو مردمایی که دمنی گرم علاقه میشتن و نظرت نداشتن چیزا کنه بازمزو خاطر چیمایز نکسته کټه کټه منده مثلا اگر شما بزور توخکن مثلا چمپینزی توخکن گوریلا توخکن اونا تمام چیماش کټه کټه بده مطلب بیسیکلی انسان ابا و اجداد انسانات چیماش کټه کټه بده لیکن وقت که موسم یخ میشه برفانی میشه بزینا کست خاص طور که د شدید برف علاقه و د اونا برزی چیمش پروتکت کنه ادیشنل لیرز چربی د گرد چیم از ناکسته ایوالو شدن تاکه چیم از ناکسته پروتکت کنه یک کسته یک ارتقایی عمل دمنی انسان هاسته به هر حال واپس کسته بیک بوری طرف استوریخ کسته نه مطلب یخو چیز چینجی زمات که مطلب انسان ها کسته دبلی دو پای خو واکدو شروع کردن از خاطر ازی که بله جنگل که بودن اینا کستم دیست خو استعمال کردن پایخ استعمال مکد چرکی چیزا کسته اینا بله تری کسته تر کلایم مکد بله تری بال مشد بزو کسته دیست پای شاردوش تقریبا یک رنگه گریپ یک رنگه چیزا لیکن وقتی که تو بله دشتا مور دور دور موری بله 4 پای رفتو زیاد انرژی میخواه بزمزو خاطر استه اینا کسته بله 2 پای گرفتو شروع کردن هیر کسته لوز کردن تاکه مطلب اینا کسته از گرمی نکشه اگر تو مثلا د گرمی است فول تیز گرمی تمپریچر بال اگر تو کورد بوب شي خو بز
از گرمی خود خورمک شی اوور هیت نی و زمز خاطر کسته آدما کسته هیر لوز کده رفت تاکي مطلب مو تمپریچر باډي چیزه کنه پرسپریشن زیاتر شنه یعنی مقداری عرق زیاتر شنه تاکي مو باډي شرکسته کولینگ سیستم کنه و دیگه چرک انسانات در صورت ریزه گروپ بودی تا که مثلا بیزوا چمپینزی های نا که مطلب سوشل گروپ که داره اونا پولیگیمی در پولیگیمی مطلب یک گلوک مرتکو قد یک گلوک خاتینو کسته یک جایکی کسته تر فیملی خور کسته جورنن منی انسانات کسته پولیگیمی کسته استی ختم شد انسانات کسته یک زن یک شوی ولا کسته رول ماد و ایرم کسته بریزو کسته اونام کسته کار خور کسته استی تقسیم کدوش دن مثلا کسته ای صرف من چمپینزی نمیگن اینه کسته صرف مطلب من انسانات کسته جور شدو شروشتن و دیولپمنت هیومن دیولپمنت بیبیزی انسان کسته رفتار شی چیکار میشه رفتارش مطلب سلو میشه مثلا نالی چمپینزی است یا مطلب چیز است اولتاش فول ریزه نونواش یاد میگیره که بله درختا بال شنن چیزا کنن از پشت خوراک مورن لیکن نونوی انسان کسته باید دور ایکش کسته 1 سال 2 سال شیر کسته بیده او کسته استسته کسته تا 1 سالو کسته راگشتو نمیتن استسته کسته 1 سال بعد راگشتو شروع نه چند سال میلگه مطلب 1 سال 2 سال میلگه که او کسته گبزدو یاد میگیره از بعد کسته مکمل نیه او کسته نمیتن خود خور کسته خوراک پیدا کنه یا ایندیپندنت باشه برای ازو کسته باید کسته اسکول بوره تاکه مطلب سوشال سیستم یاد بگیره دیگه گاز مان کسته آدما کسته دا 12 سال اسکولینگ کی میداد برایش کسته کافی بود لیکن یال خمو درو مینگرنی بازی کسته استوری کسته پیش موره به هر حال دیولپمنت انسان کسته دیولپمنت بیبیز انسان کسته سلو مشن چرکی انسانا کسته ریزه گروپ مشن و اونا کسته سوشل اسکیلز نا کسته ضرورت میشه که خدک دیخ انتراکت اونا مو کامپلکس بیهیویر کسته دبنی انسان دیولپ مشه هم خاطر هیومن دیولپمنت منی بیبی سلو پولیگیمی ختم کم میشه ختم کنم میشه کم میشه کسته زیاتر کسته د دودنه جوړی د صورت جوړی کسته انسان کسته شروع شدو میشه مویلاس منو مامی گبار کسته دوبارهش کسته ریپیت به هر حال اینی اوتر تبدیلیا بود که مطلب کسته از ایست ساید استوری مگو اینال کسته ما واپس مایم طرفی برادوی استوری ما دمنی برادوی مگو ما که درو که بودم مطلب ما درباره هیومن ایولوشن سوچ کردم درباره ایست ساید کسته دیگه تقریبا دا تا 5 سال پیش او چینجیز را که مطلب کلایمیت چینج کسته فیور کده بود یا کسته مو مینگرنه که مطلب موسمی تبدیلیاتی خمایه لیکن او موسمی تبدیلیاتی کسته نیچرل نیه بلکه ایر انسان کده و اورم کسته رفتار ازی کسته بسیار تیزه مطلب موسمی تبدیلیاتی که مطلب آبا و اجداد انسان ها فیل کده او بسیار سلو بوده لیکن ای که کلایمتیک چینجز که علمو درو از خاطر خود انسان ها که درو منه رفتار ازی کسته بسیار د تیزی مشوایرم کسته بزنال مطلب ما گم که وقتی که ما میر درو د برادوی رفتم بس ما درو سوچ میگم خو کلایمتیک چینج که انسان آورده پیشنه کلایمتیک چینج ده و آبا و اجداد انسان ده کسته انتر چینجز آورد برش کسته مادرن هیومن جور کرد یالی که مطلب یہ کلایمتیک چینج که علمو درو میریورم کسته دزی تیزی رفتار ای چیرنگ فیزیکل والا کسته چینجز دمنه انسان ها میره نه صرف فیزیکل بلکه بیهیویرل چینجز هم کسته او ای چیرنگا چینجز میره مطلب یک کٹا سوچ بود که وطن مامور که در واقعم کدوم این کسته د ذهن از ما آمادن کسته خب به هر حال ما گرد بر خدمار تو کدوم برای ابزرویشن چی که مطلب یا آدما کسته چیز است دمنه گرد بر از ما کسته و آدما که بود اینا کسته دمنه صحرا او تک یا باوش داد انسان منی صحرا راک واکم کد یا بلی درختا کسته اونا بال مشد برای خوراک چیزی خو منی صحرا لمبا واکم کد خاطر زی که او پیدا کنه یا از پشت شکار یا از پشت خوراک که مرافتن یا مثلا اونا برای خوراک یا برای محفوظ بودو بلی درخت کسته بال مشدن ای جدید انسانا کسته اینا ضرورت نمیشه که بلی درخت بوره نینا کسته دیگه بلی صحرا لمبا رفتن نمیخواد بوره که از پشت شکار بوره از پشت آو بوره تمام اینا کسته نه گرمی را فیس منه نه اینا خوف دارن که اینا خودون از نارگو جانور بخوره نه اینا کسته بر ضرورت دارن که بورن از خاطر خوراک خو بوره چیزا کنه بور گرینز منینز کلکت کنه نٹس گرینز و غیره کسته کلکت کنه یا مثلا اونا کسته بورن برای خوراک کسته شکار کنه
دیگه کسته اینا حتی که ضرورت از موی هم نمانده که مثلا موی از نار کسته از چیزا پروتکت کنه، از هیت پروتکت کنه. چرا که یال مو رنگ برنگ کوله ها داره و این کوله ها که مطلب انسان جدید ایجاد کرده اینا کسته از سر موی کده بهتر پروتکت کنه تو بهتر کار منه. یال خو سن اسکرین هم کسته ما گبی سن اسکرین را البته اینجا نزدم. سن اسکرین مثلا اونایی که مطلب زیادتر ده گرمی کی پوری مطلب روزایی که مطلب زیادتر گرم میشه سن اسکرین میزنه که کرتا باڈی کسته فول پروتکت کنه فیس که مطلب یا مطلب دیست میست که لوجه او جایی که مطلب اکسپوز را که ما میگه ده یو وی لایت کسته اکسپوز میشه اونا در بخوره اونا چیزانی. خب بازیالی که مو ترفینسی کوله داره و سن اسکرین داره دیگه مو ضرورت از موی هم نداره دیگه. یال که مو ارتفیشیل والا آیلشیز داره چیزا داره ضرورت قاش کرپاگ هم کسته نمانده دزی جدید دور کسته. خب لیکن دزی دور که مطلب گرد وقت که ما دمار تو اینا تمام شریعه طرفی کار رਹੀه موستلی کار که اینا اونه او کسته برین پاور میخواه کارهای ذهنی کسته زیادتر نه. همزو خاطر برین کسته ما میگم برین کسته است تمام کلانترین لودی از این انوایرمنت که ما در منیج زندگی می است تمام کلانترین لود کسته چیزا میگیره هیومن میگیره مطلب برین میگیره استام او ارگن کی از تمام زیاد چیزا منو او کسته برین است تمام زیاد انرژی میگیره کمپیر تو دیگه جای انسان کسته. بازمزو خاطر ما سوچ میکنم که آیا انسان ها در فیوچر ای که مطلب مو ضرورت موی نداره دیگه ضرورت قاش کرپک نداره که مو پروتکت کنی و برین از مو کسته سنتر پارت گرفته است تمام زیاد انرژی کنزیوم است تمام زیاد کارم کسته میونه. آیا در فیوچر آدما کسته میتونه کدوشنه یا کتا مطلب فیزیکل والا چینجز کسته. خب لیکن خود برین کسته چرا که ما انجا گفتم چی رنگ بیهیویر نه بس یک چینجز دیگه میره در نظر از ما کسته ایش کسته موست امپورتنت از کدو شدو گرد وقت ما میگن یک گلوک مردم درو کدو میشه کسته بالدینگ کسته درو زیاد میشه منی انسان های جدید کسته هیر لاس کسته کافی چیزا میشه. این صرف شاید پرودکت کیمیکلز نباشه پرودکت خوراک و پریشانی نباشه بلکه ساین ازی است که ما درو او طرف ایوالو منه چه مو دیگه ضرورت موی نداره. شاید فیوچر آدما تمامیش کسته کدو باید ما گفته نمیتونم لیکن روحش کسته مو طرف درو موره مطلب یک سوچه که ما درو قد شما میگم دیگه ای است که مطلب ما زیاتر مردم کسته میگن که اونا ددیش چی کافیه مو تر که ما گفتم ددیش چی کافیه کافی ددیش چی گرفته امو تر که درو واکنه کافی گرفته کافی درو چی کداره دیگه کافی که اون تمامی از مو خبره که مطلب برین را پلیجر میده مطلب پلیجر والا کیمیکل کسته برایشی برای دادوش کسته و دیگه کسته ده گوشش کسته فون تمامی کسته زیادتر خو معلوم داره که گانه هی کسته منش گوش نه یعنی مطلب تو درو طرف کار رही درو واک ونی بعدم کسته تو درو د گوشایت کسته هیدفون لګیده د فون تو کنیکت درو کسته مطلب برین را تو درو فید کداری از یک طرف تو درو کافی میدی کیمیکل پلیشر میدی از یک طرف تو درو گانا درو گوش منی چیزا میدی بس علاوه ازو کسته مو گیم و موویز را اینا را که ایڈ کنی سوشل میڈیا را که دمانیش ایڈ کنی تمام از نه بس برین را کسته درو کنزمشن برین کافی زیاده نه صرف د اماونت خوراک کی مو مخری کلان پورشن انرژی ازور کسته کنزیوم منه بلکه د دیگه صورت هم کسته د صورت کیمیکل پلیجر والا کیمیکل خاص طور سیروتونین و دوپامین که ما درو گپش میزنی که درو دری که مو مووی تو اونی گیم تو منی گانا گوش منی درو کسته چای که کافیه که دری از هر طرف کسته تمامیش کسته برای کنزمشنی برین است. بعدم ز خاطر کسته ما گفتم خویر که مطلب مو یک قسم که ما درو برین را دری از هر طرف کسته فید کدری all the time کسته پلیجر کیمیکلز خاص طور پر که ما درو کسته دری حتی ما درو پزل نم آیا نیکست پزل برای ازمی است نیکست چیزا برای ازمی است کلانترین سوال برای ازمی است که آیا برین استه یک دنه پلیجر سیکینگ آرگین جور میشه منی برین انسان یک کټه کوېسچن چر کتابالی برین از مو کس زیاتر پرابلم سالوینگ بده پرابلم سالو مکده مسئله حل مکده یالا متمود برای پرابلم سالوینگ استعمال منی لیکن از پرابلم سالوینگ کده یالی موست اف د ټایم کسته پلیجر کسته گا زمانه مردمان میداد گانه گوش میکرد مردمان چکر مرافت وغیره وغیره لیکن ای که جدید درو که جدید انسانا بیخی زیاد اوورلود نه برین خور کسته بزمزی خاطر بس گا خو مطلب برین هی بود که مطلب مرد مابلیش رلایم کد لیکن یال کسته مو یک کلان حصه کاری برین را کسته مو درو آوتسورس منی
تاولی کمپیوترز ونی اصلا میموری دیگه مال ضرورت نہیں کہ مو مطلب یک بلوک چیزار دیات خبیلی زیادتر چیزار والی کمپیوتر ریکارد نہیں میلی خبری که مو باز هرچه کمپیوتر تاقدی و کسته اکسیسیبل است بس یک کلان اسی برین فنکشن خور کسته کاری برین رکسته کاری مغز رکسته مو درو تاولی کمپیوتر منی علاوه ازو کسته کمپیتیشن مطلب کلکولیشن گا که مو کلکولیشن کدی چیزم کدی زیادتر مو کسته چیزر می گرفتی لیکن یالا مو کارم کسته مو تاو درو طرفی چیزام زیادتر کلکولیشن کسته تمام زیادتر دبلی کمپیوتر مش کامپلکس کمپیوٹیشن که مومنی تمام بلی سپریڈشیٹ میری تمام چیزار کسته مو کدری حتی کی استراتیجیزر کی درو جور منی استراتیجیام کسته گام مردم میشه سوچ میکدو دیپ میخوان کنورسیشن یا لمر متعول الگوریدمز کده زیادتر کسته کمپیوٹر سایمولیشنز کسته زیادتر کسته टेस्टिंग तमाम चीज़ें कहते हैं मेरे की कंप्यूटर बरेज मो सोच करना कंप्यूटर बरेज मो कहता है डिसाइड करना वह कम्युनिकेशन गा कहता है इंसान सोच मुकत चीज़ां मुकत याल कहता है ज़्यादातर कंप्यूटर एक ग्रुप ये कलान पोर्शन ही कम्युनिकेशन रे कहता है कंप्यूटर कहता है बोले खो मतलब ये कट्टा कट्टा फंक्शंस ब्रेन रखे मोदर आउटसोर्स मनी ताउल कंप्यूटर्स मनी वाज दिगा तरफ कहता मो कहता ब्रेन रे प्लेजर केमिकल की तमाम रोज दर आई خب بس معلوم داره که مطلب برین کسته درو بلیشی خس پریشر که ما خو لازمیه که مطلب آیا سوال از ما است که آیا او میتونه پلیجر سیکینگ ارگین جور شونه بس یعنی یک کټه کوېشن است د منیزی کسته که ما درو میخوایم دو بریزو کسته سوچ کنم ما جواب ندارم بریزی چر که مطلب مو باید کسته یک چند هزار شاید چند ست سال یک چند هزار سال صبر کنی که یک چند هزار جنریشن یا آدم کسته تیر شونه یا چند ست جنریشن یا چند هزار جنریشن انسان شاید میتونه چند دا جنریشنی آدم کسته داون the road کسته مو بینگرنی چینجز کسته بهرحال ما خبر نیم لیکن یک سوال است که مطلب اینی فیزیکال چینج میتر ما دوباره سوچ مو گفتم که ما برادوی مرات میتر درو کسته سوچ میکنم دیگه ایسا کسته دوباره پارتنرشیپی که د مابینی زن و مرد بوده مطلب ما تر گفتم که مطلب چمپنزی کسته گوریلا است اونا کسته اونا پولیگامی است مطلب منیش یک گلوک مرد کو یک گلوک زنا کسته د منی گروپ کسته زندگی نه آدما کسته رفتن طرف یک زن و شوهر کسته بزرگ کسته کارشی دیویژن لیکن منی جدید دور کسته دیگه یک بلوک کارا که مطلب انسان کسته منی پارتنرشیپ منی زن و مردشته یک بلوک کارا ازو کسته دیگه ضرورت زو نمانده دزی دور کې مطلب موتو منی مثال طور پر فود مرد کو مراد فود کلکت مکد بس خاطر فود پریپیر مکد برای چیزا کسته برای خودون خو برای اولاتا کسته برای فیملی کسته یا لی فود دیلیوری میشه فود کسته مو کار کسته کمپنیا مونه نه صرف کسته اونا خوراک پختنه بلکه خوراک کسته دیلیور مونه دان خانه دیگه تو ضرورت نداره که تو دونه صحراها بوری شکار کنی دزی دوران خودم شکار شنی از پشتی آوا کسته گنٹه گنٹه بور از پشتی آو بیگشتی گو سورسی آو پیدا کنی بزرگ کسته بایری چیزا کسته دیگه یال کسته آو دخانه فودم کسته هتل پختم شو مختلف چیزیش کسته تو کالنی برایست تو کسته دیلیور نه دور استیپ تو کسته مایه بزمزی خاطر کسته ای چیزا کسته برای پارتنرشیپی میل فیمیل منه چرکی گا میل کسته مرافت شکار کدو کسته شکارم کد یا فود کلیکتم کد نٹس کلیکٹم کد میور یالی مطلب خاتون کار نه مرتکم کار نه امو کار کی خاتون امو کار کسته مرتکم نه مطلب اردو طرف کسته بریډرنر کسته درو جوړ شمزه خاطر کسته پارتنرشیپ مطلب بیهیویرل چینج منی چیزا منی میل فیمیل هم کسته درو مای وی کجا موره فیوچر از کجا موره یک کلانی سیش مو درو پیش چیم خابزرف منی یک کلانی سیش کسته مو درو ویت کنی که مو کسته بینگرنی که مطلب کسته کدام طرف خط کسته رفت خب ما ایست ساید استوری را قد برادوی استوری کسته منیزو کسته گفتم دیگه بزیر کسته ما درو منی آخری چپتر کسته باز کسته مو یک ایسه سیکشنی دیگر کسته ما درو گپش میزدم او سیکشن کسته منی دیولپمنت انسانه که ما آلریدی گفتم که مطلب انسان دیولپمنت کسته سلو شدت بیبی انسان که ماده دینه کسته دیولپمنت شد خاطر زی سلو شدت چرکی که بابا کارش تقسیم شدت مادرا کسته دخانه دونه زیاد تایم داشت که نقد دولت تاخت چیزا کنه بزمزو خاطر بیبی آدما کسته مطلب اولتای ریزی آدما کسته یک سال मिल गए कि मतलब वो कैसे दो वाकदो बाया साल मिल गए कि उन्हें कैसे गब्जदो याद बिगड़ा
بس یک سالا ایژوکیشن د کار داشت که اونا کسته پارتی سوسایتی کسته اونا جور شدن مثلا 10 سال 12 سال بس است 16 سال ایژوکیشن لیکن در دور از مو یک چینجیزی که در او دیگه مایه او چینجیزی است که او کسته برای زوم مو باید لایف تایم لرنر مو جور شن مثلا دور اینترنت که ماده دور سوشل میدیا که ماده یکی در او کسته جابا کسته موستلی آنلاین میشه مردم از خانه کسته در او کار نه یک تایپ پرشر دیگه کسته در او برای آدم میره مثلا پاندمیک رو کسته موش کردی او زمان که مالک کردن زمان پاندمیک نبودم خاطر کسته ذکر زون نشته یا گلوک چیزا میسینگ باید ما کسته ایر بلاگ اپدیت کنم یا شاید یک نو بلاگ کسته لیکای کنه که دوباره امپیکتی پاندمیک برای ارتقاء انسان ها کسته اور بیشتر سوچ کنه یک تاپیک دیگه کسته به هر حال یک مطلب یال مو مطلب 12 سال یا 16 سال ایژوکیشن میکردی یا فرم سال کسته 20 سال ایژوکیشن میکردی یا مو باید لایف تایم لرنر باشی تاکه مطلب دونه جاب مارکت ریلیونت کسته بومنی بس ای که تو لایف تایم لرنر میشی هیومن دیولپمنت کافی زیاد سلو کرده دیگه گا که بس امزو خاطر کسته انسان ها کسته فیوچرش کدام طرف موره بس امزو خاطر ما آخری چیزی خود کسته میخوام میر که مطلب ما دمونه یلو چیزا کدام امور کسته ما د انگلیش کسته میخوانم کسته مگم what Broadway humans will look down the road ما مطلب جدید آدمار Broadway humans کسته مگم perhaps we let Hollywood do the thinking for us دیگه ما مگم ای که مطلب امی Broadway humans که ما در رو گپش میزنم اینا کسته چند هزار جنریشن یا چند صد جنریشن یا چند دا جنریشن کسته اینا چطور معلوم میشه دیگه ما میگم بیل که هالیوود برای مو سوچ کنه چرا که هالیوود زیادتر زیاد مووی جوړ نه کاده ما کسته ایوالو شو چیکار میشه د بلی دیگه پلینټس رافتونه کسته چی رنګ سچويشن مشم خاطر کوم زیادتر تینکینګ کسته فلال هالیوود هیمونه برای مو کسته دیگه ما از خاطر زو کسته د عنوان یک تنز از خاطر زو گفتم کی چیزا کسته چرا که مطلب مو موست آدما کسته درو کسته سوچ رایله کده تینکینگ خوره بیله کده که کمپیوتر کنه دیگه کنه میال مثلا گرافیکس که درو جور شه استوری که درو لیکایم شه کمپیوتر درو مونه مثلا کسته شما شندین الگوریتمز است که مطلب کارار درو مونه الگوریتمز است که مطلب درو گرافیکس کسته درو مونه استوری ار کسته که درو جور مونن چیزا کسته رول هیومنز کسته درو بسیار کمش داره چای که منی اکتینگ چای که منی स्टोरी राइटिंग है चाहे कि मतलब एडिटिंग है जो है चाहे कि मैंने म्यूजिक प्रोडक्शन चार तरफ के दरो रोल कंप्यूटर काफी ज्यादा मिशा हम जो खातिर दरो मा देनवान थंस बंगम की बेल हॉलीवुड पर इस मो सोच करने कि इंसान के दरो कुदम तरफ मोरा शायद ब्रेन इज मो कस्ट द जायज की एक थिंकिंग ऑर्गन रोल शी कम शना खलास बनम श कम मशा प्लेजर सीकिंग पार्ट्स के ज्यादा मशा आई एम तरही मशा बस ये एक सवाल बत خب اینی بلاگ از ما کسته دنج ختم شد داینده لیکای کسته کوشش نمو گو بلاگ دیخ بایرم امید منم که خوش شما ماده باشه اگر گو سوال دزی سلسله داشتین یا گو چیز برشم کلیر نیه ضرور دز ما برسنین میسیج کن یا ویدیو آدیو رنگا تکست ما کوشش نم که جواب خوره دشمو کسته برسن در فرصتی مناسب تشکر یک جهان تشکر